سلام. بیماری رو که امروز با هم مرور خواهیم کرد در مسیر درمانی چالش‌های مهمی رو پشت سر گذاشته است. آقای 80 ساله با سابقه CABG و بیماری عروق کرونر از حدود 10 سال پیش به دلیل حملات مکرر سینکوپ به اورژانس بیمارستان ما ارجاع شد. اگرچه اکوکاردیوگرافی همراه بیمار نشان دهنده نارسایی قلب بود، اما مهمترین نکته که جلب توجه می‌کرد ارائه نوار قلب با خصوصیاتی است که ملاحظه می‌کنید. اجازه دهید چند لحظه سکوت کنم تا شما ارزیابی اولیه خودتون از این نوار قلب رو انجام دهید. همانطور که می‌بینید ریتم بیمار سینوسی با ریتی حدود 80 تا 85 بیت پر مینت است، با یک هدایت نامنظم به بطن. افزایش تدریجی PR اینتروال دیده می شود که تداعی کننده الگوی موبیتس تایپ 1 یا همان ونکباخ با هدایت 3:2 می باشد. در اولین موج پی هدایت شده به بطن PR اینتروال طولانی است. الگوی کمپلکس های بطنی به صورت رایت باندد برانچ بلاک به همراه لفت آنتریور همی بلاک می باشد. بعضی از امواج پی بر روی امواج تی قرار گرفته‌اند. سابقه بیماری عروق قلب، وجود باندل برانچ بلاک به همراه امواج پی بلاک شده در کنار PR اینتروال طولانی احتمال بیماری همزمان در AV نود و سیستم هیسپورکینج را مطرح می کند. در این گونه موارد نباید به سرعت بیماری تریفاسیکولار را مطرح نمود، زیرا ممکن است اساس اختلال هدایتی در AV نود باشد. به همین دلیل از بیمار خواسته شد که مقداری راه برود. شما نوار قلب بیمار پس از کمی فعالیت را ملاحظه می‌فرمایید. با کمی تحریک سمپاتیک شدت بلوک هدایتی ونکباخ از نوع 3:2 به نوع بلوک ونکباخ 4:3 کاهش می‌یابد و همین امر نشان می‌دهد که پاتولوژی اصلی احتمالاً در AV نود میباشد، زیرا با کمی فعالیت از شدت اختلال کاسته شده است. از آنجایی که تعیین محل دقیق بلوک قلبی در این بیمار اهمیت زیادی دارد، مطالعه الکتروفیزیولوژی نیز انجام می شود و مشاهده می گردد که HV اینتروال در محدوده نرمال است و هیچ گونه شواهدی از اینترا یا اینفرا هیس بلاک به دست نیامد. همچنین آزمایشات بیمار در محدوده قابل قبولی بود و مهمترین یافته آنمی قابل توجه به دلیل خونریزی گوارشی 3 ماه قبل می باشد که بررسی های صورت گرفته نشانگر زخم معده بوده و تحت درمان قرار می گیرد.
با توجه به مجموعه یافته ها اکنون لازم است شرح حال دقیق تری از سینکوپ بیمار گرفته شود. همان گونه که در تصویر می‌بینید بیمار بسیار لاغرندام و نحیف میباشد. او بیان می‌کند که سنکوپ غالباً در هنگام ایستادن و یا خستگی مفرط روی می‌دهد. بعضی از حملات سنکوپ در انتهای فعالیت روی داده است که طبق اظهارات همراهان بیمار با رنگ پریدگی شدید همراه بوده است. تست اندازه‌گیری فشار خون در حالت خوابیده و ایستاده برای ارزیابی هایپوتنشن ارتواستاتیک انجام می شود و همان گونه که ملاحظه می کنید به دلیل افت بیشتر از 20 میلیمتر جیوه در فشار خون سیستولیک این تست مثبت تلقی می شود. از دیگر فاکتورهای مثبت شدن این تست کاهش فشار خون دیاستولیک به میزان بیشتر از 10 میلیمتر جیوه است. این بیمار از حملات سرگیجه و سنکوپ به همراه ضعف و خستگی شکایت داشت و با توجه به لاغری مفرط، آنمی و تحلیل شدید عضلات اندام تحتانی پس از خونریزی گوارشی، هیپوتانسیون ارتواستاتیک عامل بروز علائم بیماری شناخته شد. پس از توضیح و صحبت دقیق با بیمار تصمیم گرفتیم تا به جای تعبیه Cardiac Implantable Electronic Device یا همان CIED ها که می تواند از پیس میکر دو حفره‌ای تا CRT به همراه دفیبریلاتور باشد، یک دوره درمان طبی با میدودرین صورت گیرد. اما بیایید به فواید و مخاطرات استفاده از میدودرین در این بیمار توجه کنیم. این دارو که تحریک کننده گیرنده های آلفا 1 پریفرال می باشد می تواند تونوسیته عروق شریانی و وریدی را افزایش داده و سبب افزایش فشار خون بیمار گردد و به کاهش علائم بیمار و جلوگیری از افت فشار خون به هنگام ایستادن کمک نماید. این بیمار کاندید دریافت داروهای متفاوتی به دلیل نارسایی قلبی است، ولی با توجه به استعداد کاهش شدید فشار خون از تجویز آنها باید اجتناب نمود. البته در این بیمار باید نکات مهمی را هم مد نظر قرار داد. به عنوان مثال به هیپرتانسیون در حالت خوابیده که از عوارض شایع این داروست توجه دقیق نمود، زیرا افزایش زیاد فشار خون می تواند به تشدید نارسایی قلب و یا افزایش حملات برادی آریتمی منجر شود. لاغری شدید بیمار ما هم باید مورد توجه باشد، زیرا حساسیت به این دارو افزایش می یابد. با توجه به ریسک فاکتورهای متعدد در این بیمار باید شروع دارو در بیمارستان و با دوزهای پایین صورت گیرد. فشار خون در وضعیت‌های خوابیده و ایستاده چک شود و ریتم قلب با دقت مانیتور گردد. باید مراقب تشدید برادی آریتمی پس از شروع دارو بود. در مجموع به دلیل عوامل اثرگذار متعدد مانند سابقه CABG، لاغری شدید و نارسایی قلب در کنار بلوک‌های قلبی، شروع دارو باید محتاطانه و در دوزهای بسیار پایین صورت گیرد. البته در صورت عدم پاسخ بالینی و تداوم حملات سنکوپ، تعبیه پیس میکرهای قلبی باید مد نظر باشد. لطفاً به خلاصه از توضیحات در مورد میدودرین توجه بفرمایید و آن را در بیماران مورد توجه قرار دهید. در بیمار ما با دوز میدودرین 2.5 میلی گرم 3 نوبت در شبانه روز پس از حدود 3 ماه درمان، خوشبختانه بیمار بدون علامت است و هیچ گونه نشانه‌ای از تشدید حملات برادی آریتمی مشاهده نمی شود.
از اینکه تا پایان ویدیو همراه من بودید سپاسگزارم و چنانچه شما هم تجربه‌ای در این زمینه دارید لطفاً در قسمت کامنت ها با مخاطبین این کانال در میان بگذارید. شاد و سلامت باشید.